با سلام و درود. آموزش امروز تعویض پولک آب پشت سیلندر پراید داریم به خاطر نشتی آب و پوسیدگی پولک آب. بریم برای باز کردن و پولک آب رو تعویض کنیم. هواکشا باز میکنیم، سیم گاز آزادش میکنیم، یه چوبی داره که به درسوباب وصله، آزادش میکنیم. پیچای خود منیفولا داریم، کامل منیفول هوا یا کاربرات باید باز شه. پیچای منیفولا باز میکنیم که 4 عدد پیچ بالا داره، 4 عدد پیچ هم پایین منیفول. هر 4 عدد باز میکنیم. یه سیفون بنزین اینجا داریم که همراه منیفول حتما باید باز شه. جنتا را باز میکنه و منیفول هوا را آزاد میکنه و بیرون میکشیم. جنتا را کشیدیم بیرون کاملا. یه جنتا آبی اینجا داره، یه لوله هوا که مال بوستره اینجا داره کشیدیم بیرون. شلنگ های سیفون بنزینه کشیدیم بیرون، پیچاشا باز کردیم، سیفون آزاد کردیم. دور تا دور منیفول پیچ داره که کاملا ما بازش کردیم، باید بیرون کشیده شه که جای دست برای تعویض پولک آب باشه. باید 2 سو اهرم میکنیم، منیفولا بیرون میکشیم، کاملا از سر جاش جداش. پولک آب دقیقا پشت سیلن قرار گرفتن که برای تعویضش حتما باید منیفول باز شه. برای در آوردن پولک از یه قلم ما استفاده میکنیم، میذاریم اینجا با چکش ضربه میزنیم لبه پولک آزاد شد تقریبا. با یه 2 سو میشه پولک ها به راحتی بیرون بکشیم. با استفاده از یه 2 سو پولک ها بیرون میکشیم. با یه انبردست و 2 سو ما پولک ها بیرون کشیدیم که خوردگی زیاد داشته و نشتی فوق‌العاده بالای آب از توی سیلندر بوده به خاطر این پولک. بریم جاشو تمیزکاری کنیم و پولک نو سر جاش قرار بدیم. اندازه جایی که رو سیلندر یه پولک اندازش تهیه میکنیم، با چسب پاتکس دور تا دور پولک ها چسبکاری میکنیم به خاطر آب بندی. میذاریم پولک سر جاش، این قسمت با چکش ضربه یواش میزنیم تا جای خودش میشه. دور تا دور پولک ها کاملا میزنیم سر جاش، لب به لب سیلن قرار بگیره. با استفاده از یک بوکس که تقریبا کاملا پولک رو میگیره بهتر میزنیم تقریبا لب به لب سیلن قرار گرفت. با استفاده چسب مزدا یک کمی دورش به خاطر آببندی بهتر چسبکاری میشه. این هم از تعویض پولک آب پشت سیلندر پراید. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. تا آموزش بعدی خدا نگهدار. ما را در این کانال حمایت و دنبال کنید. با آموزش های بهتر به همراهی شما میاد.